یکی از ابزارهایی که به ما کمک میکنه تا در لحظه حال بمونیم توجه به تنفسه. تنفسی که عامل زندگی است و اگه نباشه مرگه. نفس کشیدن کاری که میشه هوشیارانه و ناخودآگاه انجام داد. حالا میگن هر چی بتونید نفس کشیدنتون رو به هوشیاری بیارید، بر خودتون مسلط ترید، تسلطتون بر هیجانات و رفتارهاتون بیشتره. تنفس هوشیارانه رو اینجوری تمرین کنید که روزی چند بار، حداقل 3 بار، هر بار تعداد 10 تنفس هوشیارانه انجام بدید. یعنی یه جا بشینید، چشمتون رو ببندید، این دم و بازدمه و مکس بینش، ولی مهمترین نکته توجه به این کاره، توجه کردن به تنفس. ما با تنفس‌های منظم، عمیق و با توجه باعث میشیم فعالیت سیستم سمپاتیک در بدنمون کاهش پیدا کنه و پاراسمپاتیک قوی بشه. یعنی چی؟ یعنی آرامش، یعنی ریلکس میشیم، یعنی بدنمون، بیوشیمی مغزمون تغییر میکنه و بعد میبینیم چقدر من، بدنی که کلی اسپاسم و انقباض داشت، چقدر شل و رهاست، چقدر راحتم، بدنم تحت توجه منه. تنفس کمکتون میکنه تا ذهنتون آروم بگیره. با تنفس اضطراب رو کم میکنید. با تنفس درست و با توجه از منطقه فکر کردن به منطقه آگاه زیستن جا به جا میشید. ما میخواییم جا به جا بشیم دیگه، میخواییم از فکر فاصله بگیریم، بریم کجا؟ تو آگاهی برتر. شما خیلی چیزا دارید ولی هنوز نیوردید تو منطقه استفاده، چون به اون منطقه شیرجه نزدید، قوانین معنوی رو تو کتابا نگردید. فکر میکنید ویندایر، اکارتول چجوری اینا رو به دست آوردن، مولانا، فکر میکنید چجوری رسیدن به اینا. اوقاتی رو فقط بودن با خودشون و در جستجوی چیزی نبودن، در جستجوی منطقه ساکت درون، الوهیت درون بودن. و من امیدوارم اینقدر ذهن آگاه بودن رو مشتاق بشید.